حضرت مریم علیه السلام وقتی که به دنیا آمده بودند، حالی به دنیا نآمده مادرشان نظر کرده بود: رب اینی نذرت لك ما فی بطنی محررا فتقبل منی. ای پروردگارا، ای الله. مادر مریم یعنی مادر کلان حضرت عیسی وقتی که در شکمشان کودک پیدا شد نظر کردند، گفتند که اینی نذرت لك ما فی بطنی محررا، من آن چیزی که در شکمم است، یعنی این فرزند خودم را برای خانه بیت المقدس نذر کردم. مسجد در زمانهای قدیم پیش از اسلام، در زمانهای زکریا علیه السلام، عموما معبد، جای عبادتگاه، اینا قدر و قیمت عظیم داشتند. بودن شخصیت هایی که فرزندای خود را یا خودشان را پر برای مسجد آزاد میکردند، در مسجد زندگی میکردند، مسجد را تازه میکردند، خدمت به مسجد میکردند، خدمت به اهل مسجد میکردند، دیگه کار نداشتند، نه زن میگرفتند نه شوهر میکردند، خدمت مسجد و اهل مسجد میکردند و در قلب آنها این بسیار عبادت بزرگ. واقعا در شریعت ما هم آبادانی مسجد این عمل بسیار بزرگ است، دلالت به تقوای آدم میکند. و من یعظم شعائر الله فانها من تقوى القلوب. کسی که مسجدها را، شعائر الله، هر چیزی که الله تعالی به بزرگیش اشعار کرده است، به بزرگیش اعلان کرده است، اگر بزرگ شماره و دلالت به تقوای همون آدم میکند. عکسش کسی که مسجد بینه او کافر است. مسجد بد بینه، مسجد تحقیر کند، مسجد کوچک شماره، مسجد جای بد شماره، و کافر است. نص مذهب حنفی در کتاباشون. خب این هم از سبب آن که مسجد را دوست می داشتن، این زن وقتی که حامله دار شد نظر کرد که همین کودکم اگر به دنیا بیاید من اینه خالص برای مسجد میگذارم تا اینکه در مسجد زندگی کند و خدمت مسجد کند تا آخر عمرش. فلما وضعت، وقتی که تولد کرد، قالت رب اینی وضعتها انثى والله اعلم بما وضعت. گفت که پروردگار، ما این کودک دختر تولد کردم، اون در نظر داشت پسر میشد. والله اعلم بما وضع، الله تعالی داناتر است که او چی تولد کرد. وليس الذكر كالانثى، هیچگاه پسر بچه مانند دختر بچه نیست، هیچگاه مرد مانند زن نیست. این قرآن صراحتا میگه برابری نیست بین مرد و زن. چون که وقتی که زن عادتی ماهانه میبینه، در علاقه مسجد در آمدنش منع است، مجردی در آمدن منع است، ایستادن منع است، نشستن منع است در مسجد، چون که اون ناپاک است. اما این حادثه با مردها نمیشد. مردها حیض ندارند، نفاس ندارند، تولد ندارند. ولیس الذکر کالانثی، خلقیت انسان مرد و زن به همدیگر مانند نیست، نه از جهت جسمانی نه از جهت مادی و معنوی، اینا فرق دارند. خلاصه با وجود همین به یک حجره مسجد ماند، ولی روزایی که ماهانه می دیدن می برآمدن، در حجره علاهیده زندگی می کردند و حضرت مریم پر به عبادت الله تعالی مشغول شد می بودند. و اینجا الله تعالی میگه که وذکر فی الکتاب مریم، شما به خاطر بیارید در قرآن کریم یا مراتب قصه حضرت مریم را. انتبذت من اهلها مکانا شرقیا، چون از اهل و عائله نزدیکانش اعتزلت. انتبذت یعنی اعتزلت، به اینجا به معنای یعنی گوشه رفت، یه جای بی آدم رفت. میگن که عادت ماهانه دیده بودن، پاک شدن برای غسل کردن. اون زمانه ها یعنی مردم برای قضای حاجت یا برای غسل کردن به جای بی آدم می رفتن، خلوت، یه جا رفتن برای غسل کردن. فاتخذت من دونهم حجابا، بین مردم و بین خودشان یه حجاب گرفتن. حجاب به معنی پرده، یعنی در یک پشتی پرده گذاشتن تا اینکه غسل کنن
و وقتی که این عملشان را اجرا کردن، الله تعالی میگه که فارسلنا الیها روحنا، ما به نزد او روح خود یعنی جبریل را فرستانیدیم. فتمثل لها بشرا سویا، جبریل در صورت یا آدم پره، یا آدم خوشرو و آدم مکمل یعنی تمام الخلق به نزد حضرت مریم آمده. قالت اینی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا، حضرت مریم گفتند که من از تو پناه می طلبم به سوی الله اگر تو تقوادار باشی، اگر ذره در قلب تو ترس الله تعالی باشد، من از تو پناه می طلبم، از بدی تو، از ضرری تو به الله تعالی پناه می طلبم. چون در جای خلوت یعنی این مرد رو دیدم. قالت اینی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا قال انما انا رسول ربک، گفت که من فقط همین که فرستاده پروردگاری تو هستم، من فرشته هستم، یعنی نماینده الله تعالی، فرستاده الله تعالی به سوی تو هستم. لاهب لک غلاما زکیا، من برای تو غلام، یک پسر بچه با عقل، یک پسر بچه بزرگ را به تو دهم، من با همین وظیفه آمدم. قالت ان یکون لی غلام، گفتن که از کجا من صاحب پسر میشم، ولم یمسسنی بشر ولم اکو بغیا، آخه به من دست آدمی نرسید است، من دختری بدکار نبودم، زشتکار نبودم، فاحشه نبودم، از کجا به من پسر شود؟ قال کذلک قال ربک هو علی هین، همین گونه پروردگاری تو گفت که این کار برای من آسان است. ولی نجعله آیه للناس و رحمتا منا، ما این پسری که از تو به دنیا می بیاید، الله تعالی گفت که ما این آیت برای مردم میگیم، یعنی علامت برای بزرگی قدرت الله تعالی، علامت قوت الله عز و جل که الله تعالی قدرت دارد، به همه کار قادر است، میتواند انسان بی پدر به دنیا بیارد. ما این کار را کردیم، این برای مردم علامت است برای قدرت ما. و رحمتا منا، و این مهربانی از جان ما بر سوی مردم است. و کان امرا مقضیا، و این یک کاری که در تقدیر حکمش برآورده شدگی یعنی می شود، یعنی این چیزی که این رد کرده نمی شود. فحملته فانتبذت به مکانا قصیا، ناگاه حضرت مریم حامله دار شدند، یعنی در حال در شکمشان حمل را حس کردن، یک طرف ایستادن، یک بعیدا من اهلها، یعنی از مردم کمتر با اطرافتر رفتن. فاجاءها المخاض، ناگاه درد کودک گرفت، یعنی در حال وقتی که حضرت جبریل از همینجاشون پوف کردن، از سوراخی گریبانشان شکمشان دم شد و کمتر دورتر رفتن، ناگاه دردی فرزند که ایشان رو گرفت. بعد مجبور شدن به نزد درخت خرما روند تا اینکه درخت را مستحکم دارن از شدت درد تولد. بعد گفتن که یا لیتنی میت قبل هذا، ای کاش پیش از این حادثه می مردم. و کنت نسیا منسیا، یه شخص میشنم که فراموش شده، هیچ کسی من نمیشناسد، در خاطری مردم نیستم، کاش که همین خیر میشدم. بسیار غمگین شدن که من یک زنی پاک هستم، دختر هستم، پاک هستم، برای چی این حادثه شد؟ برای اینکه مردم درست نمیفهمند. فناداها من تحتها الا تحزنی قد جعل ربک تحتک سریا، ناگاه حضرت جبریل از پایان ندا کردن. حضرت مریم بالاتر برآمده بودند، حضرت جبریل یعنی در صورت مرد بودن، در پایان از پایان ندا کردن که الا تحزنی، غمگین مشو، الله تعالی در زیر پایت آبی جاری میدهد. همونجا یک جویباری کلانتری بود که آب نمی آمده بود، آب آمد. بعد الله تعالی گفت که و هزی الیک بجذع النخله، همین درخت خرما را لرزان، تساقط علیک رطبا جنیا، به تو خرماهای تر میریزد. و خرمای تر از ماهای ایون شروع تا اوگوست، سپتامبر، ابتدای سپتامبر هم بعضی خرماهای دیرپزک میپزد.
یعنی اینقدر در دیار گرم باشد هم خرما در یک سال یک مرتبه حاصل میدهد. این هم باشد ماه می شروع میشد بعضی پیشپزک‌هاش و ماه آگوست و سپتامبر میپزد و این دلالت میکند که حضرت عیسی علیه السلام در فصل تابستان تولد شده، نه در فصل زمستان. بنابراین تمام دنیا کسانی که این جشن را قید میکنن و این روزی تولد عیسی علیه السلام هستند، اینا یعنی در غیر مکانش تولد حضرت عیسی در تابستان بود و تولد حضرت عیسی علیه السلام نه در قرآن نه در انجیل و نه در یگان کتاب با سند صحیح روزی معین حتمی فلان روز ندارد. همش تخمینی هست و غلط است. خب فکلی و اشربی و قری عینا. الله تعالی گفت که همین درخت خرما رو بلرزان، برای تو خرماهای تر میرزد. رطب این خرمای تر است که این خرمای تر به دیار خنک رسیده نمی بیاید مگرم اگر در یخدان ها جای کرده بیارن. به واسطه یخدان ها اگر بیارن می بیاد. و الا این در جای ما یعنی بسیار مردم فقط تمر میخورن نه رطب. تمر یعنی خرمای خشک شده، خرمایی که آبش رفتگی هست، فقط شیرینیش باقی مانده است. خرما از همه حالت بهترینش حالت رطبش است، حالتی که حالی آب دارد، شیرش کمتر به جای شیره آب دارد. شیرش هم هست ولی آب دارد، سیراب است. بسیار بامزه ترین حالتش، بخش لذت ترین حالتش عینی رطب است و این دلالت میکند که برای زنهای حامله دار خرمای رطب خیلی فایدهش است، چون که الله تعالی این پیغمبر را خودش یعنی اهمیت داد و این فرمان الله تعالی هست که درخت خرما را لرزان و تو خرماهای تر میرزد. فکلی و اشربی، از خرما بخور و از این آبی که در زیر درخت خرما جاری هست بنوش. و قری عینا، و این فرزندت که تولد میکنی نوری چشم تو باد. فاما ترین من البشر احدا، اگر اگه آدم بینی حاله حضرت مریم با کودک مردم میبینه چی میگود؟ اگر بینی گو که فقولی، بگو به آنها که الله تعالی با این گبزنی یاد داد، اینی نذرت للرحمن صوما، من به سوی پروردگار رحمان نظر کردم که از سخن کردن خودداری کنم. نظری یعنی روزه، یعنی روزه اصلا به معنی خودداری، خودداری از طعام و شراب نه، خودداری از سخن. من نظر کردم به خاطر الله که صوم دو، یعنی خودداری کنم. فلن اکلم الیوم انسیه، امروز با جنس انسانیت سخن نمی کنم. الله تعالی حضرت مریم وقتی که کودک رو تولد کردن خواستن که به یگان شهر یا دیگر دنیا روند، مقصد به یک آخری دنیا، به یگان دیه، یگان دوردست جا روند که هیچ کس مریم رو نشناسد، چون که حضرت مریم با عفت و با پاکی، چون که وکفلها زکریا، حتی در کفالت مریم آدم ها قرعه پرتایی کرده بودن. هر یک آدم میخواست حضرت مریم رو در کفالت خودش گرفته نگاه و بین کنن. اینها قرعه میپرتافتند که قرعه به زکریا علیه السلام پیغمبر بودن. اونو در یک زمان یکچند پیغمبر رو در یک جا زندگی میکردن. حضرت عیسی هم زکریا رو دیدن، میگن شوهری خالشان بود، هم فرزندش یحیی رو دیدن خاله بچه‌شان، هم عیسی. یعنی در یک زمان 3 پیغمبر بودن. الله تعالی به حضرت مریم گفت که فاتت به قومها تحملو، این فرزندت بردار و به نزد قومت را. نقشه حضرت مریم بعد تولد این بود که به یک جا روم که کسی مرا نشناسد. وقتی به جای می روند که هیچ کس ایشان را نمیشناسد، اونا فکر میکنن که این زن یا شوهرش مرد است، یا شوهرش مثلا جدا شده است، یا شوهرش در دیگر کشور است. اینا نمیشناسن. هیا زنی کودکدار اومد میگه.
اما حضرت مریم که در بین مردم بیت المقدس با پاکی و عفت حتی پیغمبر از او عبرت میگرفت. و کفلها زکریا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. حتی حضرت زکریا پیغمبر بودن و به نزد مریم در پیشش رزق میافتند. میگم میوه تابستان رو در زمستان در پیشش میدیدند، میوه زمستان رو در تابستان در پیشش میدیدند. به خانه حضرت مریم غیر زکریا هیچ کسی نمیدر آمد، فقط زکریا پیغمبر در آمده خبر میگرفتن از احوالش. بعد دیدن که در نظرش طعام ایستاده است، گفتن که ان لک هذا، این طعام از کجا به پیش تو آمد؟ قالت هو من عند الله، این طعام از نزد الله است. ان الله یرزق من یشاء بغیر حساب، الله تعالی کسی را خواهد به حساب و کتاب رزق میدهد. هنالک دعا زکریا، در همین جا حضرت زکریا دعا کرد. یعنی با وجود اینکه پیغمبر بودن از مریم عبرت گرفتن، دعا کردن که ای الله من پیران سال شدم، مویهام سفید شد، همسرم زنی عقیم هست، زنی بی فرزند است، از او فرزند تولد نمیشه، وی هم پیران سال شد و وقتی ما میموریم در ما یگان میراث خور نیست. فهب لی من لدنک ولیا، برای من یک دوست ده، یک پسر ده، یریثنی و یریث من آل یعقوب، برای میراث مرا خورد، میراث آل یعقوب را خورد، فرزنددار شویم. گفته از الله تعالی پنهانی دعا کردن در ایام پیران سالی. یعنی دیدن که چیزهای ناممکن هم میشد است به واسطه دعا. نه از مریم عبرت گرفتن. مریم شخصی که پیغمبرها از وی عبرت گرفتگی هست. در بین مردم بیت المقدس با عفت و پاکی و قرآن هم حضرت مریم را علاهیده تعریف کرد که حضرت مریمی پاک گفت، رد به یهودی های تهمتگر، به یهودی های بدبخت که همین زن هم از دست اونا سلامت نماند، چخیلی که در پایان می آید. خلاصه برای یک شخصیت مانند حضرت مریم، شخصیت پاک، بدون اینکه شوهر کنند با کودک به نزد مردم رفتن، این بسیار مشکلی بود. از این مصیبتی که حالا به سرشان آمد، وزنینی و امتحانی که آمد، از این دیده وزنینترش این بود که با کودک به نزد مردم می روند. حالا آنکه نقشه کشیده بودن که نمیرن، لیکن الله تعالی گفت که کودک رو گفته به نزد قومت رفت. فاتت به قومها تحمله، به نزد قوم آمدن، در دستشون کودک. قالوا یا مریم لقد جئت شیئا فریا، گفتن که ای مریم در حقیقت بسیار کار عظیم کردی، یعنی گناه عظیم کردی، بسیار کاری بد کردی، بسیار کار زشت کردی. یا اخت هارون ما کان ابوک امرأ سوء و ما کانت امک بغیا، ای خواهری هارون. مراد این هارون علیه السلام پیغمبر نه، یا هارون بود مانند حضرت مریم در پاکی و در عبادت و بندگی شهرت یافته بود. حضرت مریم را خواهری هارون میگفتند. یعنی هارون شاید در دیگر زمانه زندگی کرده بود، لیکن مردم میدونستن پاکی او را. مریم را گفتن که ای خواهری هارون، تو یک شخصیتی که با پاکی و عفت و با تقوای و زهد و عبادت و پرهیزگاری شهرت یافته بودی و پدرت آدمی بد نبود و مادرت زنی فاحشه نبود. و ما کانت امک بغیا، مادرت آدمی فاحشه نبود، زیناکار نبود، پدرت آدمی بد نبود، چرا تو این کار را کردی؟ این هم دلالت میکند که غالبا آدمی که پدر و مادرش خوب است، فرزندش هم خوب میشد، چون که آدمی نیک برای فرزندش تربیه نیک میدهد. غالبا میشد حالتایی که مثال آدمی نیک بچهش کافر، مانند حضرت نوح علیه السلام یکی از فرزنداشون کافر بود و رسالت پیغمبری ایشان ایمان نآورد، نسأل الله السلامة و العافیه. یکی این نادر است.
پدرت آدمی بد نبود، مادرت فاحشه نبود، برای چی تو این کار را کردی؟ یعنی 100% مردم باوری دارن که این زنا کرد. نعوذ بالله. بعد حضرت مریم گپ نمیزدن، نظر کرده بودن. فاشارت الیه ان کلموه، اشاره کردن به کودک که کودک پرسید من چی میپرسید؟ فاشارت الیه، به سوی کودک اشاره کردن که اینه پرسید. قالوا کیف نکلم من کان فی المهد صبیا، چگونه ما یک کودکی که در گهواره هست نوزاد است ما قطعی او گپ زنیم؟ یعنی این کار عادتا غیر امکان است که ناگاه کودک به قدرت الله عزوجل به سخن در آمد. این قرآن است برادر عزیز، قرآن به زبان تاجیکی ترجمه کرده داخل اینا ایمان آوردن در کار. اگر ایمان نداشته باشه برای چی ترجمه کرده؟ برای چی میخوانیم؟ آیت 30 سوره مریم الله تعالی میگه که از زبان حضرت عیسی قال انی عبد الله آتانی الکتاب و جعلنی نبیا. حضرت عیسی کودکی نوزاد در گهواره گفتن که من بنده الله هستم، انی عبد الله، من بنده الله هستم. آتانی الکتاب، الله تعالی برای من کتاب داد، یعنی انجیل را، یعنی مرا پیغمبر گرداند. و جعلنی نبیا، و مرا پیغمبر گردانید. یعنی این الله که 100% مردم باور میکنن. برای چی؟ با چشمشان دیدن که این معجزه است. یعنی معجزه حضرت پیغمبر اگر در سن 40 سالگی معجزه نشان داده باشند، بودن بعضی معجزه هایی که به نظری بعضی ها میتوف لیکن اونا قدر نفهمیدن. لیکن معجزه حضرت عیسی امروز روزی که تولد شد لکه من بنده الله هستم، به من الله تعالی کتاب انجیل را داد و مرا پیغمبر گردانید. و جعلنی مبارکا اینما کنت، هر کجای باشم مرا مرد مبارک کرد، مرد سرفایده. هر جا که روم به آدم ها فایده میرسد، فایده معنوی است، مادی است. مرا مبارک گردانید. و اوصانی بالصلاه، مرا به نماز وصیت کرد. و زکات، برای دادن زکات وصیت کرد. ما دمت حیا، مادامی که زنده هستم. و برا بوالدتی، و مرا امر کرد که به مادرم نیکی کنم. ببینید به پدر و مادرم نگفتم، الله تعالی مرا امر کرد که به مادرم نیکی کنم، چون که مادر دارن خلاص. ولم یجعلنی جبارا شقیا، مرا آدم جبار، متکبر، گناهگار به سوی پروردگار نکرد، بلکه مرا بنده اطاعتکار کرد. بعد الله تعالی نقل کرد که حضرت موسی با حضرت عیسی در گهواره گفتن که و السلام علی یوم ولدت و یوم اموت و یوم ابعث حیا، سلامتی باد بر من، سلام الله تعالی بر من باد روزی که به دنیا آمدم، روزی که تولد شدم، و روزی که میمرم، و روزی که زنده میشم دوباره، روز قیامت. در همین 3 وقت برای من سلامتی الله باد. الله تعالی بعد در دوامش گفت که در آیت 34 ذلك عیسی ابن مریم، این حقیقتی عیسی ابن مریم است. اگر خواهید که درباره عیسی معلومات گیرید، این یعنی از تولدش گفتیم، برای آنکه همه این جشن ها و این سال شماری ها به کدام خاطر؟ به خاطر آنکه حضرت عیسی تولدشان مانند تولد دیگرها نبود. همه از پدر و مادر به دنیا می آید، حضرت عیسی فقط از مادر به دنیا آمد. با الله تعالی گفت که ذلک عیسی ابن مریم، چون که در حق عیسی گپا بسیار است. بعضی ها هر خیلی تفسیرها کردن، هر خیلی اعتقادا کردن. الله تعالی گفت که ذلک عیسی ابن مریم، حقیقت تولد میلاد عیسی این است. قول الحق الذي فيه يمترون، قول حق انا همین است که در این باره اهل باطل شک داشتن، یعنی خود نصارا شک داشتن، میگفتن که عیسی این پسر الله هست، میگفتن اونا دروغ گفتن. الله تعالی میگه که قول حق همین است. خب اینجا این آیت 34 بود. آیت 35 رو هم ذکر میکنیم. ما کان لله ان یتخذ من ولد، سبحانه، الله تعالی که برای الله تعالی جایز نیست که
لازم هم نیست که برای خودش فرزند گیرد. الله تعالی پاک است از فرزند. اذا قضا امرا فانما یقول له کن فیکون. اگر الله تعالی اون کار خواهد شو میگوید میشد. برای چی الله تعالی فرزند دار کن؟ الله تعالی یگانه هست. الله تعالی هم مثل و مانند و فرزند ندارد. این آیت 35 سوره مریم است. این بود یک نقل مختصر از لحظه های حامل دار شدن مادر عیسی علیه السلام به عیسی تا لحظه تولدشان